سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امشب اومدیم به محله شهرک غرب، یکی از گرونترین و لاکچری ترین مناطق تهران. اینجا مرکز خرید گلستانه. میخوایم با هم دیگه تو این ویدیو بریم و حال هوای این محله زیبا رو ببینیم.
اینجا داخل مرکز خرید گلستانه. همونطور که دارید میبینید مشخصه که ظاهرش یه مقدار قدیمی تر از مرکز خریدهای دیگه است، چون اینجا فکر میکنم حدود 20-25 سال پیش ساخته شده، ولی همچنان یکی از بهترین جاهایی که میتونید بیاین برای خرید کردن و کلی برندهای مطرح هم اینجا هستش.
فینگر تمرکز دارم. این به دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. انقدر حال و هوای این مرکز خرید و این محله خوب بود که دیدم صحبت نکنم بهتره. امیدوارم که لذت برده باشید دیدن این ویدیو. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.